بنده چند تا سوال خدمت شما داشتم، ممنون میشم اگه جواب منطقی به من بدید. مخالف هستید یا منتقدید یا هم مخالف، هم منتقد، هم مناظر. برای مناظره که باید ازتون سوال بپرسم، ولی برای منتقد بودنتون من مشکلی ندارم، بفرمایید. یه سوال از خدمت شما دارم. شما معتقدید که علمی که به دست آوردید از دست نوشته های کسی بوده که بیشترین طلای بیرون اومده از زیر خاک توسط ایشون بوده، درسته؟ شما صحبتاتون رو انجام بدید، منم به شما پاسخ میدم. حرف شما من چشم کاملا متین. عرضم به حضور خدمتتون بیشترین طلای بیرون اومده از زیر خاک توسط خدا بیامرز عزت الله نگهبان بوده، پدر علم باستان شناسی ایران. از شاگردایشون میشه به محمد علی صراف، مجید بادکوبه و خیلی های دیگه اشاره کرد. ایشون بزرگترین تکرار میکنه آدم مخالف با خارج کردن اشیاء قیمتی ایران و اشیاء باستانی ایران از کشور بودن و کاملا با عرضم به حضور خدمت شما قاچاقچیان اشیاء عتیقه مبارزه میکردن. پس این که یه سری از دستنوشت‌های ایشون از نظر آثارشناسی و رموز اسرار به دست شما برسه، کاملا به نظر من جسارتی نمی کنم، دروغه. چون اصلا امکان نداره که شخصی که تمام عمرش رو صرف این میکنه که با قاچاقچیان اشیاء عتیقه مبارزه کنه، نذاره این اشیاء قیمتی از ایران خارج بشن. الان توی خیلی از موزه های جهان هم میدونن، بچه 15 ساله هم میدونه یه سری اشیاء عتیقه ما هستش که واقعا هنوز انسان افسوس میخوره میبینه اینا اونوره. بعد چجوری میشه که نوشته های ایشون به دست شخصی مثل شما میرسه؟ این یه موضوع دیگه خدمتتون بگم که شما میگید از روی عکس میتونید که شهر یا استان مربوطه رو بگید. یه سوال دارم، نماد عقاب تو چند استان ما دیده شده و شما چطور میتونید که نماد عقابی که من براتون یکی دیگه، شما میگید تپه بالای 13 متر حفاری نداره، درسته؟ اگر تپه بالای 13 متر حفاری نداره، ارتفاع تپه مارلیکو میشه بگید به من چقدر بوده؟ من ادعای توی این داستان ندارم. بعد عرضم به حضور خدمتتون هرچی که کسب کردم طبق خونده هم بوده از استاد عزت الله نگهبان و شاگردانش و اصلا و ابدا حرفی رو که تهش رو در نیاورده باشم بیان نمی کنم. شما هر جا بخونید بشنوید بیشترین طلای بیرون اومده از زیر خاک توسط عزت الله نگهبان بوده، بزرگترین مبارزه کننده با قاچاقچی اشیاء عتیقه ایشون بوده. تقریبا الان 33 سالمه، از 17 سالگیم توی این داستانم. 19 به معذرت میخوام 90% ایران بابت این داستان رفتم، از میاندواب تبریز گرفته تا غرب کشور، منطقه خود شمال، لرستان، علی گودرز، چند بار. بعد من شما رو کاملا به عنوان شخص متشخص قبول دارم، آدم با شخصیتی هستید، شخصیتتون مثال زدنیه، اما ادمینای بیادبی دارید. من چند بار خواستم که خصوصی با شما ارتباط برقرار کنم، متاسفانه چیز نکردن، اصلا و ابدا رفتار خوبی با من نداشتن. حالا من در خدمت شما هستم، منتظر جواب. بسم الله الرحمن الرحیم. خیلی خیلی ممنونیم از صحبت‌های شما. حالا کاملا به شما جواب خواهم داد. این که فرمودید که من گفتم دست نوشته هایی به دست من رسیده که کسی بوده که بیشترین طلا رو در ایران در آورده، شما در مورد این فرد دارید اشتباه میکنه که شما فرمودید که مرحوم عزت الله نگهبان بوده که من این حرف رو تایید ندارم. من کاری به باستان شناس ها رو ندارم، هزاران بار گفتم مبحث زیرخاکی با باستان شناسی خیلی فرق داره. این دو تا قاعده کاملا جداگانه هستن که هیچ باستان شناسی نمیتونه حفاری بکنه و بگه که من در این رشته
سررشته دارم و من میدونم که آثار و علائم زیر خاک به چه چیزی مربوط هستن. این در مورد حرف اولتون که شما فرمودید که دکتر عزت الله نگهبان بوده که من نگفتم و گفتم دست نوشته هایی که کسی که بیشترین طلا رو از سطح کشور ما در آورده که شما هنوز نمیدونید که این فرد کیه و نمیدونید و اطلاعاتی ندارید. در مبحث زیرخاکی با مبحث باستانی که شما دارید در موردش صحبت کنید، دو تا خیلی با هم فرق دارن و ما نگفتیم دکتر عزت الله نگهبان، چون اشاره نکردم. اگر بخوام من اسم بیارم و اگر لازم بود اسم می آوردم که کی بیشترین طلا رو در ایران در آورده، که شما هنوز نمیدونید که کی این کار رو در آورده و چی شده. حالا این در مورد سوال اولتون. و سوال دومتون گفتید که ایشون دکتر عزت الله نگهبان گفتن که ما بدمون میاد از اینکه اشیایی که تو ایران هستش خارج بشه. یکی از کسایی که الان پرچمدار اینه که میگه باید در ایران موزه زده بشه و آثار و علائم ایران از ایران خارج نشه منم. شما شاید تحقیقاتی در مورد من ندارید و حق دارید. شاید خیلی از افراد اومدن در مورد ما صحبتایی رو کردن که شما هنوز نمیدونید. من الان بالغ بر 700 قلم جنس تو دستمه که یک جا گذاشتمشون، منتظرم که طرحی به مجلس بره و در از کشور نمیدم. این در مورد اون. و شما فرمودید که 33 سالم هستش و 17 سال تو این کار بودم. میشه از دستاوردهاتون برای ما بگید؟ ما بیشتر شما رو من دوست دارم که در مورد شما، من خدایی نکرده نمیگم که شما چیزی بلد نیستید، من نمیگم که شما هیچی، من فقط میگم آقا شما 33 سالتونه، شما چه دستاوردهایی رو دارید، چه کارهایی رو انجام دادید؟ میشه اشاره کنید به یک نمونه از کارهایی که خودتون باز کردید؟ و آیا اگر شما کاری رو باز کردید به عنوان باستانشناس زیر نظر میراث بودید؟ میراث چجوری به شما اجازه داده که بری حفاری کنید، در صورتی که تو خودت میدونی که حفاری از نگاه میراث یک مسئله کاملا غیر قانونیه؟ جناب باتفر، شما میفرمایید که باستانشناسی و زیرخاکی با هم دیگه فرق میکنن، درسته؟ اگر باستانشناسی با زیرخاکی فرق میکنه، شما اینو به من توضیح بدید که چجوری میشه یه شخصی مثل عزت الله نگهبان که سرپرست حفاری‌های تپه مارلیک بوده و جام حسنلو و بسیاری از جام‌های طلایی که توی موزه ملی ایران ما هستش به دست ایشون در اومده و با محافظت ایشون داخل ایران مونده، این اشیاء عتیقه، ایشون باستانشناس بودن، پدر علم باستانشناسی ایران. این باستانشناس چی از زیر خاک در آورده؟ زیرخاکی، درسته یا نه؟ جام حسنلو زیرخاکیه دیگه. پس شما الان اینو به من مشخص کن چجوری باستانشناسی با زیرخاکی یکی نیستش. بعد من میرم سوال بعدی شما. جوابتون رو بدم. خب فرمودید که ایشون سرپرست حفاری ها بوده. در کجا؟ در سایت های باستانی، درسته؟ بله درسته. ایشون کجا رفته کارشناسی کنه، کدوم قبرستون رو رفته پیدا کنه؟ اینها چیزهایی بودن که ثبت بوده و شاخ نیست. الان من یه تپه داخل شهرمه که ثبت، برم روی اینو حفاری کنم یه جام داخلش در بیارم، در صورتی که دولت بیاد از من حمایت کنه، این کجا شاخه؟ اصلا شاخ نیست. تو بیا یک تپه‌ای که ثبت و همه میدونن که مربوط به کدوم تمدنه، بری اینو از بالا حفاری کنی، خب میری پایین دیگه به اتاقک میرسی، یا چیزی داخلشه یا چیزی داخلش نیست. هزار تا پروژه دیگر رو داشته که رفت حفاری کرده و به هیچی نرسیده، چون ایشون باستانشناسه. زیرخاکی با باستانشناسی خیلی فرق داره، خودت هم خوب میدونی. این که من الان تو شهر من تو جوانرود ما یه تپه‌ای داریم، میراث بیاد به من اجازه بده من با خیال راحت برم یه کلنگ تو دستم بگیرم و آسون بیام اینو حفاری کنم، خب قطعا 4 تا شی هم داخلش در میارم. شاخ اینه که تو بتونی بری یک محدوده رو ببینی، شناسایی کنی، بگی که مربوط به کدوم دوره است. وقتی که رفتی بر روش حفاری کردی، چیزی که در اومد با گفتت یکی باشه. این جواب این که باستانشناسی باستانشناسه. یه کجا کار کرده؟ روی سایت هایی که ثبت بودن. آقا تپه مارلیک دیگه همه میدونن تپه مارلیک بوده، اسمش رو خودشه، اومده حفاری کرده، رفته 4 تا مثلا چکر بچه هایی در آورده که توی یک حفاری بوده که دولت از اون حمایت کرده و طبق نظریه دولتی ها رفتن آقا اینجا رو بیا حفاری کن، گفته باشه من میرم 4 تا کاسه 4 تا شی رو در آورده. خب چیز شاخی نیست به نظر ما، شاید از نظر خودتون شما باستانشناسا اصلا این یک مورد شاخی باشه، ولی ما آدم‌هایی رو داریم که چیزهایی رو در آوردن
که در عقل هیچ کسی نمی گنجه و یک آدم بسیار ساده هم با یک سیخ رفته این کار رو انجام. نه باستانشناس بوده، نه علمی رو داشته و نه کارشناس هم بوده و نه فهمیده که باستان چه، یک آدم کامل بی سواد با یه سیخ رفته یک چیزی رو در آورده که تاریخ بوده. کاملا درسته. بله، افرادی بودن که کاملا به صورت شانسی بارهای خیلی با ارزشی هم در آوردن. با اینجای حرفتون موافقم. اما اینکه دولت اومده از ایشون حمایت کرده، حالا خدا بیامرز محمد رضا شاه پهلوی بوده زمانی که این تفکاری انجام شده، اینکه حمایت کرده کار شاقی نکرده، درست میفرمایید. خب بله، با یه حمایت دولتی داره کار انجام میده. به نظر شما قولونیه که بیاد خودش بره کارو شناسایی بکنه، بتونه کارو بدون امنیت انجام بده که بارها و بارها من این کارو کردم، بعد ارزم به حضور خدمتتون گیر کردم. حالا من زیاد به دستگاه اعتقادی ندارم تو زمینه زیرخاکی، اما دستگاهی هم که برای دوستانمون بوده گیر کرده، نه یه استان نه دو استان، 3-4 جا. بعد یه سوال دومی ازتون پرسیدم که شما چجوری 2 نماد به شما نشون میدم، البته الان اونی که گوشیم همراهم نیستش، حالا خواستید در خصوصی انجام نمیده در کل کشور کسی که صادق باشه بخواد پول بده. خودم گفتم هر کاسه ای که داری 100 میلیون بهت میدم. آقا اصلا دوست دارم 100 میلیون هر کاسه بهت بدم. نداد. الان هم اتفاقا قبل از ضیف اومده بود گفت در مورد کاسه های من صحبت کن. کاسه های شما یک سبک خاص از کاسه ها هستن که اصلا تو ذهن هیچ کدوم از دوستان نمی گنجه. حالا ما بیایم اینجا عکسش هم به خیلی از دوستان نشون بدیم، میگن این کاسه ها بی ارزشه، ولی یک سری رازها، یک سری رمزها داخل اون کاسه های شما هستش که مارلیک رو شنیدید، همتون میگن تپه مارلیک و کاوش های مشهور تپه مارلیک توسط دکتر زنده‌یاد عزت الله نگهبان. خب ایشون وقتی که رفته بود اونجا حفاری کرده بود، هزاران بار من به این مسئله اشاره کردم. ایشون گفته بود قبل از من حفارهای اونجا اومدن و اونجا حفاری کردن که ما هم برای این خوب بودیم که بریم آب رو دست اینها بریزیم. اونقدر حرفه‌ای بودن اون حفارا. حالا از اون بزرگوار یک سری دستنوشته ها اومده به من رسیده، حالا به هر طریقی، به هر شکلی و به هر جوری که شده، شاید اصلا پیدا کردیم از زیر زمین. اینش دیگه مربوط به خودمه. و یک سری چیزها رو به صورت اختصاصی برای یک نفر شرح داده که من احساس میکنم این نفر رو کشتن و اونهایی که این نفر رو کشتن اصلا نفهمیدن که اینهایی که این بزرگوار نوشته چیه و اونها بعد از مدت ها اومده به دست من رسیده. در یکی از این دست نوشته ها به همچین مسائلی اشاره شده، خیلی جالب و در نوع خودش بی‌نظیره. حالا این دست نوشته انگار که کلن اومده در مورد کار این خانم صحبت کرده و من که مثلا دست نوشته رو مقایسه کردم با کار این خانم، مثلا خودم به اصطلاح معروف میگن نمیدونم برگاز چی، آقا همه اصلا ریخت و من خیلی ذوق زده شدم. بهش گفتم آقا، گفت چیه؟ گفتم خانم گفتم خانم این کارو تو به من بده. آقا هر کاسه‌ای که داری 100 میلیون 700 میلیون بگیر. گفت نه من میخوام 200 میلیارد به دست بیارم، الان یه ماشین 10 میلیارده. منم گفتم والا دیگه من نمیتونم کمکی بهت بکنم، من این پولم دارم میدم فقط به خاطر عشق به این کار، وگرنه اصلا نیازی به این رو ندارم که بیام برم این رو در بیارم تخلیه کنم. آقا اصلا فقط میخوام حرفهای اون بزرگوار رو من بسنجم، ببینم این حرفهایی که زده آیا اصلا واقعیت هستش یا که متاسفانه قبول نکردن. الان دوباره اومدن سیستم دار بردن اونجا به نتیجه نرسیدن، کارشناس بردن اونجا به نتیجه نرسیدن. همین الان هم میگم، جلوی همه هم دارم میگم، خودت هم الان تو لایف هستی. کل کارشناسای ایران، کل کارشناسای خاورمیانه، اونایی که ادعا دارن تو این زمینه بیان اونجا، شرط میبندیم سر کار شما حضور پیدا میکنن، میان اونجا و به شما میگن هیچی نیست. همون هایی که چشاشون کوره و چشم به اصطلاح بصیرت ندارن همونجا وایسن، منم میام اونجا و به شما میگم آقا استارت بزن 7 متر. بعد از 7 متر شما داخل یک اتاقک خواهی افتاد
که این اتاق ابعادش چنده؟ 6x4. دیگه اون حرفه‌ای ها الان میدونن که 6x4 ابعاد و کدوم دور است. خب داخل این اتاقک میافتی، داخل اون اتاقک هیچی داخلش نیست. اگر افرادی که بیان این رو هم پیدا کنن، داخل اون اتاقک هیچی داخلش نیست. ما دنبال راه مخفی هستیم. راه مخفی به کجا؟ چرا میگیم راه مخفی؟ این راه مخفی به کجا میره؟ به کجا میره؟ آیا هر راه مخفی خوبه؟ شما باید هر جایی رو داشتید سرک بکشید برید داخلش؟ و ما دنبال اون راه مخفی هستیم که اون پایین قطعا شما میری به یک مرده میرسی. حالا مرده که منظورمون این نیست یه نفر اونجا مرده باشه، آقا جنازش، آقا استخوناش، میرسی بر طبق این چیزایی که به دست من رسیده و بر طبق تجربه خودمون، داخل دست چپ این مرده این انگشتش یه دونه انگشتر زرد هم باید باشه. سبک کارتون این رو داره میگه، چون تدفین این قوم با تدفین تمامی قوم ها فرق میکنه و شاخصه اصلیشون هم این انگشتریه که تو این دست چپ این انگشت یک انگشتر زرد که یه سری چیزها بر روی این انگشتر نوشته شده. و یکی از کارهای خیلی خوب هستش که الان در این دوره باقی مونده، چون اغلب کسانی که الان در این حرفه ما فعالیت میکنن، اینها دنبال کارهایی نیستن که زیر باشن، اینها دنبال کارهایی هستن